درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم شمع دکوراتیو هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا این ویدیو با من همراه باشید. اولین چیزی که احتیاج داریم یه چنین قالب لاکی هستش. خوب نگاه کنید، این قالب هیچ گونه حفره‌ای نداره. با یه سوزن، تقریبا سوزنایی که ضخامت داره مثل سوزن گلدوزی، اونو حرارت بدین، این حفره ایجاد میشه. حفرهش مقدار بازتر باشه که فتیله به راحتی از داخلش عبور کنه. پارافینی که نیاز دارم پارافین سویا وکس هستش. این سویا وکسه و چون اینا میزان چربیشون کمتره، سویا وکسش اینو میگن که ایرانیه و این خارجیه. یعنی دوتا رو با همدیگه قاطی من درست میکنم. این از طریق آزمون و خطا به نتیجه رسیده. یعنی این دوتا رو با همدیگه من از طریق بنماری ذوب کردم، داخل قالب سیلیکونی و داخل قالب لاکی ریختم. شمع خیلی خوبی به من داده. بهتر هستش که موقع استفاده حتما این دوتا رو با همدیگه ذوب کنین. این چربه و این میزان چربیش کمتره. و برای تزیین دور شمعمون از اسپی وکس هستش. اینا رو همه رو من اینجا اندازه زدم گذاشتم. اسپی وکس رو باید حالت مثل همون ورقی یا حالت گرد درست کنیم که بعد با این قالب بزنیم. به شما همه رو اینجا نشون میدم. رنگم که رنگ سفید هست چون شمعمون شمع رنگ سفیده. نگهدارنده این قالبی هستش که میخوام اسپی وکس وقتی ورقی درست کردم قالب بزنم. اینم که گفتم نگهدارنده کاتر، قیچی و فتیله. برای شروع کار این دوتا پارافینی که الان اینجا میبینید داخل لیوان کاغذی ریختم، سویا وکس ایرانی و خارجی با هم قاطی میشه. به طریق بنماری ذوبش میکنم. قبل از اینکه پارافین رو بریزم داخل این قالب لاکی، اول قشنگ خوب داخلش رو تمیز میکنم و بعد با پارافین مایع دستمال کاغذی رو آغشته میکنم پارافین مایع و خوب داخلش رو تمیز میکنم. یعنی قبل از استفاده شما اول قالب رو خوب بشورید، خشک کنید و بعد با پارافین مایع داخلش رو حالت صیقل بدین بهش. این کار انجام میدیم. بعضیا با اسپری سیلیکونی این کار رو انجام میدن، ولی بهتری که از پارافین مایع استفاده بشه، چون که بعد شمعتون میخواین خارج کنین سطح شمعتون تمیز و یک دست در میاد. حالا فتیله رو که پارافین زدم اینجا آماده گذاشتم. از این حفره بهتره که از قسمت زیرش انجام بدین، اینجوری براتون راحت تره. فتیله رو از داخل حفره رد میکنم، برعکسش میکنم. این قسمت پشتش که یه حفره داره اینو گره میزنم، یه گره تقریبا بزرگ. بعد با انگشتم اینو فشار میدم خوب که داخل اون حفره رو پر کنه و بعد با همین اضافه این فتیله حالت مارپیچ میدم زیرشو. اینم با انگشتم خوب فشار میدم. اگه دیدین که حالا فشار دادین حالت کیپ نشد، میتونین از چسب برق برای تهش استفاده کنین که این زیرش بمونه. پارافینمون نگاه کنیم بچه‌ها به طریق بنماری ذوب شد. برای ریختن داخل این قالب نصف این قالب رو پارافین میریزیم. همه رو نباید تا آخر پر کنیم. برای درست کردن این شمع نصف قالب پارافین ریخته میشه. الان بهش رنگ اضافه میکنم. رنگ رو قبل از اینکه میخوایم بریزین داخل پارافین خوب هم بزنین. رنگ سفید یا حالا هر رنگ دیگه که دوست دارین میتونین به پارافینتون اضافه کنین. اینو خوب هم میزنم که این رنگ داخل این پارافین خوب حل بشه. دوست داشته باشین میتونین اسانس هم بهش اضافه کنین. اینو میریزم داخل قالب. نصف این قالب و من این پارافین رو ریختم. اینو حدود 5 تا 6 ساعت بهش زمان میدیم تا کاملا خودش رو ببنده. چون زیرش اون گره رو داره، ببینید یه مقدار این قالبتون رو سطح زمین مسطح نیست. اینو حتما زیرش یا 2 تا سیخ چوبی بذارین یا چند تا دستمال کاغذی بذارین صاف بمونه.
دوستان بعد از 5-6 ساعت من این شمع از داخل قالب در آوردم. این قسمت تهش که گره بود قیچی زدم و با چند تا زدم به پشتش و به زیرش این شمع داخل قالب در اومد. اسپی وکس رو به طریق بنماری ذوبش کردم، میریزم داخل لیوان کاغذی. یه مقدار بهش رنگ سفید اضافه میکنم. حالا خوب هم میزنم رنگ داخلش حل بشه. یا از قبل میتونین اینو به شکل پارافین ورقی درست کنین و آماده داشته باشید که فقط درستش کنید، قالب بزنید. خب حالا من اینو رو صفحه سیلیکونی میریزم، یا به صورت گرد یا به صورت مستطیل، فرقی نمیکنه. دوستان اگه اسپی وکس نداشتین و نتونستین تهیه کنین، میتونین از موم عسل هم استفاده کنین، گرانول موم عسل. از اون پارافین هم میتونین برای این کار استفاده کنین. خب تا اون خشک بشه، روی این شمعمون که آماده کردیم باید سری کارهای انجام بدیم. دوستان اینو باید با فاصله ببینیم. الان یه دونه شیار انداختم، یه خط با کاتر میندازم، اینو ببینید به این صورت خط میندازم و بعد با پشت چاقو اینو حرارت میدم و روی همون خطی که با کاتر انداختم خوب چند بار میرم میام تا یه شیار عمیقی ایجاد بشه. خوب نگاه کنید. با فاصله من این شیار رو روی این شمع ایجاد میکنم با فاصله حدود 2 سانت. ببینید من اولین شیار رو روی این شمع ایجاد کردم، بعد یه 2 سانت فاصله میدم میام کنارش، یعنی از اینجا تا اینجا 2 سانت باشه. دوباره با این کاتر خط صاف ایجاد میکنم. ببینید چند بار من با همین میرم و میام. این خط صاف که ایجاد شد، حالا پشت چاقو رو من داغش میکنم. این پلاستیک گذاشتم که این خورده های پارافین که میریزه روی اسپی وکس نریزه. حالا ببینیم پشت چاقو رو من حرارت میدم، گرمش میکنم. و بعد روی همون خطی که ایجاد کرده بودم اینو فشار میدم، حالت بالا و پایین، که این شیاره عمیق بشه، مثل این اولی بشه. اضافه پارافین میریزه. نگاه کنین مثل همون داره میشه. چند بار این کار انجام بدید این شیار عمیق میشه. الان نگاه کنید، شیار اولی اینم شیار دومی. دور تا دور این شمع همین کار رو انجام میدیم. خب بچه ها ببینید من دور تا دور این شمع و شیارش رو ایجاد کردم. نگاه کنید. الان این اسپی وکس هایی که روی صفحه سیلیکونی هست و از این سطح سیلیکون جدا میکنم. حالا این قالب گردی رو که اینجا دارم و به این اسپی وکسی که جدا کردم قالب میزنم. برای هر کدوم از اون شیار 2 تا من نیاز دارم. نگاه کنید. این کاری که الان میخوایم اینجا روی این شمع انجام بدین، هم میتونین تک بندازین داخل شیار، هم میتونین با هم جفت کنین. دوستان من تعدادی از این قالب رو اینجا براتون انجام دادم، گذاشتم. کناره های این وقتی که قالب میزنین دور نریزین، دوباره ذوبش کنین تا اون تعدادی که میخواین دور تا دورش براش بذارین رو به دست بیارین. حالا ببینید 2 تا از اینا رو من برمیدارم، مساوی میذارم. فقط دقت داشته باشین که این زیاد ضخیم در نیاد، یعنی نازک این اسپی وکس ها رو پهن کنین و قالب بزنین. اینا رو میذارم رو هم دیگه. بعد قسمت وسط این کار رو به این صورت تام میزنم. ببینید قسمت بالای این دایره ها رو شما کار نداشته باشین، قسمت پایینش رو سعی کنین که به هم دیگه فشار بدین. ببینید قسمت زیرش رو فشار بدین به هم، این لبه هاشو از هم جدا کنین به این صورت. حالا این زیرش رو من خوب فشار میدم باز تا این قشنگ این وسطی به این قسمت پایینش کیپ بشه. بعد این قسمتی رو که نگاه کنین حالت تیز شد و داخل یکی از این شیارا میندازم. وقتی که میخوایم بندازیم داخل شیار، ببینید راحت داخل این شیارش میره.
وقتی انداختین یک کوچولو از این لبش بیاین بالا، با انگشتتون این قسمت بالاشو فشار بدین روی این سطح شمعتون. ببینید خیلی راحت میمونه. این قسمت بالاشو فشار بدین، اصلا مشخص نمیشه، کاملا روش داخل این میشینه. دور تا دور این شمع همین کار رو انجام میدین. میتونیم بعد این آماده بذارین که بعد بندازین داخل شیارش. من این کار رو انجام دادم. بعد اسپری وکس خودش حالت چسبناک داره، به اون داخل شیار میچسبه. دیگه الان همه رو انجام دادم، دیگه همین دوتا آخری مونده. نگاه کنیم میام قسمت بالا و بعد با دستم اینو قشنگ فشار میدم که به این حالت بهش داخلش بچسبه. و اینم آخری. اینم از شمع دکوراتیو امروزمون. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع دکوراتیو هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.